سلام عرض ادب خدمت شما همراهان عزیز. امیدوارم که حالتون عالی باشه. اینجا هنرکده گرانجی آرت هست و من هم مهران گرانجی هستم. ما تو زمینه آموزش خوشنویسی، خودکار و قلم کار میکنیم و حتی تولید تابلوهای دکوراتیو نقاشی خط. دوستان، در مورد اهمیت یادگیری هنر خوشنویسی بخوام همین ابتدا بهتون بگم اینه که تو این روزها با توجه به این شرایطی که هست، اکثر مردم دیدن یک ذره ذهنشون آشفته شده و خیلی نمیتونن تمرکز داشته باشن در طول روز کاراشون انجام بدن. یکی از راههایی که شما میتونید تمرکز رو به خودتون برگردید، یادگیری یک هنر جدید است. و چه هنری بهتر از هنر خوشنویسی، هنر اصیل ایرانی که شما میتونید با همراهی کانال ما از این بعد قراره که ما براتون در آموزش‌های رایگان هم قرار بدیم داخل کانال. میتونید این روحیه و تمرکز رو به خودتون برگردونید و آموزش‌ها رو از مبتدی تا پیشرفته دنبال بکنید. ما تو زمینه خوشنویسی هم خوشنویسی با قلم کار میکنیم، هم خودکار. خیلی از شما به هم مراجعه میکنید و میگید که ما آموزش‌ها رو دنبال کردیم و جای دیگه رفتیم آموزش دیدیم و نتیجه مطلوب رو نتونستیم بگیریم. خب اینجا دو تا موضوع پیش میاد. یکی اینکه آموزش اصولی ندیدید، دوم اینکه اون تعهد لازم رو نداشتید که حداقل بتونید هفته‌ای 1 درس یا 2 درس رو تمرینش رو انجام بدید. برای یادگیری اصولی خوشنویسی شما باید این هنر رو در واقع از پایه شروع کنید به یادگیری، یعنی از آموزش حروف و مفردات شروع بکنید، نحوه نوشتن هر حرف رو جدا یاد بگیرید، بعد کم کم وارد اتصالات، مثلا اتصال ب به الف، اتصال حروف به همدیگه رو یاد بگیرید کم کم. معیار و اندازه ما در آموزش خوشنویسی هم نقطه هست، یعنی حروف اندازه‌شون و فاصله‌شون با نقطه سنجیده میشه که به چه اندازه باید با هم دیگه در واقع نسبت داشته باشن. و اینکه آموزش‌ها هم در خط شکست نستعلیق و نستعلیق هست که قراره که از این بعد توی کانال براتون آموزش‌های رایگان زیادی بذاریم. حتما کانال رو دنبال بکنید و از این بعد ویدیوهای ما رو برای دوستاتون هم ارسال بکنید. کسایی که مایل به آموزش خوشنویسی هستن این پست رو براشون ارسال بکنید. ممنون از همراهی شما. تشکر. ویدیوهای بعدی رو حتما از دست ندید.